و رسیدیم به بخش حقایق جالب و ناشناخته سریال. آره. من فکر کنم که باش اسم شلن و لئونارد شروع میکنیم که اصلا این از کجا الهام گرفته شده. شلن لئونارد اسم یه تهیه کننده تلویزیونی بوده و فامیلیشون از 2 برنده جایزه نوبل الهام گرفته شده که اسم یکی از اون برنده ها رابرت هافستادر هستش که اون هافستادر در واقع فامیلی لئونارده و اسم برنده دیگه لیون کوپره که خب شلدن کوپر میذارن دیگه. آره. این اولی فکت بود. و یه چیز دیگه رنگ لباسای شلدن به نظرم. رنگ لباسایی که میپوشه به احساساتی که توی طول اون قسمت داره ربط داره. حالا نه همیشه 100% مواقع ولی اکثرا اینجوریه. مثلا اگه توی قسمتی تیشرت قرمز میپوشه تو اون قسمت خشم و عصبانیت رو تجربه میکنه. اگه زرد میپوشه میترسه و چیزای دیگه این شکلی. آره. جالبه. کلا همه چی خیلی هوشمندانه برنامه‌ریزی شده بوده دیگه. یه فکت دیگه که وجود داره اینه که آسانسور در واقع اون ساختمونی که توش دارن زندگی میکنن همیشه خرابه. اینا همیشه از راه پله استفاده میکنن و تا آخر سریال هم خراب باقی میمونه ولی فصل آخر درستش میکنن و نشون هم داده میشه که چی شده که این آسانسور خراب شده. یه آزمایش داشتن، یه آزمایش علمی داشتن که حالا یه ماده‌ای رو درست کردن که خب داشته منفجر می‌شده. اینا میندازنش تو آسانسور واسه همین آسانسور داغون میشه. اینجا من باید بکنم قبلش می‌زدم اسپویلر. آره. و یه نکته جالب دیگه هم که وجود داره اینه که تمام صحنه‌های راپله توی یه طبقه گرفته شده. آره. و حالا پشت صحنه‌ش هم هستش دیگه. می‌تونین بریم ببینید که اینطوری که مثلا همین یه پله رو میرن بالا دوباره. و چقدر گفتگوهای باحالی و حتی بعضی وقتا نصف یه قسمت تو همین راه پله میگذره. دقیقاً اصلا خیلی نقش کلیدی داره این راه پله. آره. دیگه چی رو بگیم؟ به نظر سنی که شلدن و لئونارد دکترا میگیرن خیلی جالبه. امید کننده است. جالبه. آره. لئونارد 21 سالش بوده وقتی که دکتراشو میگیره و شلدن فقط 16 سالش بوده. اون نابغه بوده دیگه. آره دیگه. آره. نه مقایسه کنید بچه‌ها خودتون. نابغه اصلا مقایسه. آره. آره. دیگه یه فکت جالب دیگه میتونه این باشه که تزیینات اتاق خب خیلی با توجه به اون شخصیت کاراکترها هستش. چیزایی که بهش علاقه دارن، کمیکایی که میخونن، کتابایی که میخونن، پوستر فیلم‌ها، لوگوهایی که دارن، آره اکشن فیگورایی که دارن، حتی مثلا یه نماد دارن از دی ان ای آدم. خودشون خیلی دوست دارم. آره خیلی باحاله. اتاقای شخصیشون هم که خب حالا با توجه به اون علاقه خودشون دکورش کردن و خیلی مشخصه که وقت گذاشته شده برای انتخاب تمام این صحنه‌ها. راجع به دکور گفتی، یه چیز دیگه ای که هست یخچال پنیه. یخچال پنی خب پر از عکسه، کلی عکس روش چسبونده ولی این عکس‌ها فقط عکسای خودش نیستن. عکسای حتی عوامل سریال هم اونجا هستش. آره. جالبه. آره. دیگه چی به ذهن من میرسه؟ آپارتمان ایمی یه صحنه، ما چند تا صحنه از بیرون آپارتمان ایمی میبینیم و پلاکش جالبه. عدد پیه، اول عدد پیه E314 پلاک خونه ایمی و خب اینم چیز باحالیه به نظر من. چه جالب. دیگه چی داریم؟ دیگه فکت که زیاد داریم. من اینجام که الان خب حالا کدومو بگیم. یه چیز جالب بگیم راجع به لئونارد و پنی. به نظرم لئونارد بین پسرها تنها پسریه که عینک میزنه. بعد از اون بر پنی بین دوستای دخترش تنها کسیه که عینک نمیزنه. آره اینا باحال میشه. چیز جالب میگیم دیگه. بعد دیگه راجع به حالا همین عینکی گفتی، توی قسمت‌های اول لئونارد عینکش واقعی بوده و واقعا هم عینکیه فکر میکنم. الان
اینو خاطرم نیستش حالا، ولی شیشه داره برای آره شیشه داره غیر طبی ولی خب این خیلی رفلکت داشته و خیلی بازتاب میداده. واسه همین از قسمت‌های بعدی با توجه حالا به فیدبکی که میگیرن کلا این فریم فقط فریمه و دیگه شیشه‌شو برمی‌دارن و با همین فریم ادامه میدن فیلم برداری رو. آره. و یه چیز دیگه که به نظرم این فکت خیلی میاد ریزبینی کارگردان و عوامل رو نشون میده اینه که توی صحنه‌هایی که اتاق لاندری گرفتن بازیگرا دارن لباسی رو که تو قسمت قبل پوشیده بودن اونجا میشورن. چه جالب. من خودم متوجهش نشده بودم مثلا. خیلی نکته ریزیه. آره جالب. آدم چیزایی فکر میکنه. آره. دیگه فکتی که من دارم اینه که دستمزد بحث شیرین پول. تو فصل آخر سریال جیم، جانی و کیلی که 3 تا بازیگر نقش اصلی هستن هر کدوم برای هر قسمت $1,000,000 میگیرن که خب خیلی قابل توجهه. ولی یه نکته خیلی باحال و احساسی دیگه‌ای که وجود داره اینه که خب این 3 نفر از همه مبلغ بیشتری رو میگرفتن و میان یه اعتراضی میکنن به تهیه کننده ها. خودشون این اعتراض آره که مثلا ما خیلی داریم پول زیادی میگیریم و خیلی تفاوت داریم با بقیه بازیگرا و تهیه کننده هم قبول میکنن و حقوق بقیه هم افزایش میدن و خب این حمایت انگاری تو زندگی واقعیشون هم وجود داره و خیلی به نظرم این چیز باحالیه. من اینجا این چیزی رو بگم، حالا نمیدونم که بعدا نگهش میداریم توی ویدیو یا نه، ولی این اتفاق توی شیملس میفته و من میخوام یه جوری بگم که چون تو هنوز به اونجا نرسیدی برات اسپویل نشه، البته تو میدونی اینو که بچه اسپویل شیملس که فیونا تا یه جایی هست. آره. تو اینو میدونی و اتفاقی که میفته همینه، اینکه فیونا دقیقاً به اندازه فرانک به اندازه اون نقشش مهم و زیاد بوده ولی خیلی تفاوت داشته دستمزدشون. آره و نظر من حتی فیونا من خیلی منم موافقم تا یه جایی باهاش و اعتراضی که میکنه همین بوده ولی خب موافقت نمیشه و فیونا از سریال میره به این دلیل. و تفاوتش رو ببین، یه جایی مثل اینجا این شکلی برخورد میشه، یه جا اینجوری. قلمم تازه شد. خب الان من یه فکت دیگه بگم. بله اگه دوست دارید. آره بالاخره اون فکت خفنه رو میشه بگم. بله الان دیگه تو قسمت فکت. آره اون چیزی که گفتم احتمالش کمه که شنیده باشین اینه که اون فصل که فکر کنم فصل 6 هاوارد میره فضا، مثلا توی پشت صحنه توی ویدیوها ما داریم اینو که فضانوردایی که واقعا توی ایستگاه فضایی ان باشون ویدیو کال میکنن و میگن که مثلا سریال رو نگاه میکنن، طرفدار سریالن. خیلی واقعا بکنن از خود فضا و یه جایی هستش که از پنجره سفینهشون کره زمین رو نشون میدن از دور. خیلی باحاله اصلا قلبم. لینکشو داری؟ آره حتما میذارمش. آره حتما. به نظر من خیلی باحاله. خیلی من خودم وقتی دیدمش اصلا اینجوری مرمور شده. آره دیگه چی داریم؟ یه چیز حالا نمیدونم جالبه یا نه ولی پنی کل سریال یه کیف دستشه از یه فصلی به بعد. آره اصلا ثابته. آره و ثابته این کیفه همطور ثابته همیشه هست با هر تیپی اینو ما میبینیم هم باش. خیلی جالبه. آره دیگه چی داری برامون؟ دیگه تیتراژ. آها این سوال جزو یکی از سوالای سخت کویزاییه که راجع به بیگ بنگ، مثلا اینکه چقدر اطلاعات دارین از بیگ بنگ، چقدر چیزا یادتون مونده، چقدر مثلا به چیزای ریز توجه کردین. این از اون سوال سخت است و اونم اینه که تیتراژ چند تا عکس داره، چند تا عکس رو پشت هم نشون میده. شما فکر میکنید چند؟ 109 تا. خیلیه خیلی. و تو فکر کن مثلا بشین اینا رو بشماری تیتراژ رو میبینی به جای اینکه با آهنگ بخونی. و جالبه دیگه این فندوم بیگ بنگ آدمای جالبی هستن. آره نرد. راستی توی فصل 3 عوامل و کارگردان متوجه میشن که یه سریالی داره ساخته میشه به اسم تئوریست و این کپی بیگ بنگ بوده
بعد بریم سریع ببینیم. ببخشید. میرن ازش شکایت میکنن و جلوش بسته گرفته شد. میشه. آره دیگه خوشبختانه دیگه این بخش رو ببندیم. مونده ولی نه دیگه بسه دیگه. اوکی بعدم دیگه باز زیاد. راجبش حرف بزنیم. آره حالا. فکت زیاده در مورد بیت کوین. خیلی زیاد. آره. خب حالا بریم بخش بعدی. بخش بعدی چیه؟ هر روز آموزش داشته باشیم. تا الان آموزش نداشتی؟ زیبا گفتی ولی خب یه سری اصطلاحات رو میتونیم آره راجبش اینجا صحبت بگیم. بکنیم. باشه. میشه من شروع کنم؟ اداست امروز روز اداست. واقعا چشمهایم ضعیفه. چون رسیدیم به بخش علمی. خب بگم این رو برم بمونه تو ادیت یا برش دارم بدونم با من چجور صحبت میکنی تو دنیای واقعی. اولین چیز یه اصطلاحی داریم بازه زمانی پلانک که یه موضوع فیزیکیه تو مباحث فیزیکه و میشه یه زمانی به اندازه 10 به توان -43 که خیلی زمان کمی میشه و تو سریال جاهایی که بهش اشاره میشه مثلا وقتی که میخواد یه کار خیلی سریع رو انجام بدن. آره شله مثلا میگه که این کار رو باید تو بازه زمانی پلانک انجام بدیم و منظورش خب اینه که نمیشه این کار رو با این سرعت انجام داد چون عملا غیر ممکنه. و من این اعتراف اینجا بکنم من وقتی که اینو شنیدم داشتم به اون حرکت ورزشی پلانک فکر میکردم و مثلا نمیفهمیدم شوخی چیه. anyway بچه بله. از این میگذاریم دوستامون میگذاریم. من خواستم رو راست باشم. باش. خب مسئله بعدی که من میخوام بگم یه اصطلاح علمیه به اسم گربه شرینگر. این اصطلاح یه پارادوکس فکریه توی مکانیک کوانتوم که اینو بیان میکنه که ما نمیتونیم از یه مسئله در آن واحد مطمئن باشیم. این یه آزمایش علمیه که میاد شرینگر مطرحش میکنه و میگه که آقا اگه ما یه گربه داشته باشیم توی یه جعبه این گربه همزمان میتونه هم مرده باشه هم زنده باشه یعنی عدم قطعیت اوج عدم قطعیت و ما نمیتونیم اینو هیچ وقت مطمئن باشیم راجبش تا وقتی که جعبه رو باز نکنیم. آره تا وقتی که جعبه رو باز بکنیم و خب این خیلی چیز باحالیه به نظر من کلا در کل من خیلی دوستش دارم و شلدن از این اصطلاح میاد راجع به رابطه پنی و شلدن پنی و لئونارد استفاده میکنه و میگه که ما اصلا نمیدونیم که بین این دوتا چه خبره نمیدونیم قراره با هم بالاخره اوکی بشن یا همیشه قراره خراب بشه و هی مثلا اونا رو دیس میکنه یه جورایی. آره جاهای جالبی ازش استفاده میکنه. خب دیگه یه اصطلاح دیگه بازگشت به آینده است. خیلی اصطلاح جالبیه بازگشت به آینده و این اشاره داره به یه سری فیلم‌های علمی تخیلی که درباره سفر در زمانه و کلا تو سریال راجبش زیاد صحبت میشه. خیلی هر این 4 نفر بهش علاقه دارن بهش اشاره میکنن و شلدن خیلی روش حساسه که مثلا چه مشکلاتی ممکنه پیش بیاد توی سفر به زمان اگه تو مثلا برگردی به عقب یا اینکه بری جلو تغییراتی که ممکنه باعث بشی چه نتایجی میتونه داشته باشه. خیلی راجبش حرف میزنم. این اصطلاح جالبیه دیگه آدم سفر در زمان. آره حتی یه قسمت هم هستش که یه دونه ماشین درست میکنه. آره بعد مثلا میرن به آینده آره. یه جای دیگه هم که یادم راجع به این موضوع حرف میزنن میخوان یه توضیحی بدن راجع به این سفر که ممکنه چه جوری پیش بره و نمیتونن فعلا رو صرف کنن توش. آره. که مثلا بعد فعل آینده به کار ببری گذشته به کار ببری ترکیبشون تدوین باشه. آره. اونجا خودشون هم قاطی میکنن که دقیقا باید چی کار بکنن. دیگه اگه بخوایم از اصطلاحات مختص به سریال بگیم فکر میکنم مهمترینش بازینگا باشه که اینجا میبینیمش کلن معنی خاصی نداره توی این سریال ساخته شده مختص این سریاله وقتی مثلا یه شوخی پیچیده‌ای میکنه و یه جورایی مچ آدما رو میگیره سریع از اینجا میپره و میگه بازینگا و خیلی اختصاصیه دیگه.
آره و از یه جایی هم دیگه اصلا خیلی کمتر استفاده میکنن از فصل 3 و 4 به بعد. نمیدونم چرا ولی آره از یه جای دیگه استاپ میشه. ولی خب بین طرفدارا میمونه این. آره خیلی هم قد میمونه. آره دیگه به نظرم آره بازینگا نقطه خوبی واسه تمام کردن این بخشه. حالا یه بخشی که دوست داریم راجعش صحبت بکنیم مصاحبه‌ایه که با فنا انجام شده که اینو براتون میخونیم. حالا آره از رو میخونیم که مثلا سوالا چی بوده اونا چه جوابی دادن. خب اول سوال و خب فکر میکنم مهمترین سوال اینه که کدوم قسمت از بیگ بنگ مورد علاقه شونه و چرا. 2 تا پاسخ خیلی از همه بیشتر تکرار شده. یکی قسمت 11 فصل 2 و یکی قسمت 8 فصل 3. اسم قسمت ها رو اینجا براتون می‌نویسم. آره قسمت 11 فصل 2 اون قسمتیه که در واقع کریسمسه و باید اینا به هم دیگه کادو بدن. ما میدونیم که شلدن با کادو دادن مشکل داره، خیلی کریسمس کلا مشکل داره، خیلی کار تو این کار اصلا خوب نیست و پنی براش یه دونه دستمال میاره که با آره یه دستمال براش میاره که این دستمال امضا شده با توسط یکی از فکر کنم نویسنده های استار وارز. یکی از شخصیتاش اما شک کردن. آره و شلدن چون نمیدونسته که چی برای پنی بخره کلی هدیه براش خریده بوده که حالا هر چی که این داد من یه چیزی تو تناسب این هدیه به این بدم. آره و این انقدر براش با ارزش بوده این دستمال که میره هر چی خریده بوده رو میاره همه رو با هم دیگه میده. خیلی باحاله. و قسمت 8 فصل 3 هم اون قسمتیه که اینا میرن بارش شهابی نگاه میکنن، میرن کمپ میکنن که یه سری کلوچه میخورن. آره که میرن تو آسمونا. قسمت خوبیه. و توی اون قسمت شلدن و پنی خونن و پنی توی همون لیز میخوره و شلدن مجبور میشه که به خاطرش رانندگی بکنه و اینکه رانندگی هم نمیکنه در حالت عادی و میبرتش دکتر و هم خیلی کمیکه اون قسمت هم خیلی احساسیه. آره. و کلی هم ادیت دادن روش. شنی مومنت. آره خیلی ادیت های باحالی داره. سوال بعدی چیه؟ سوال بعدی اینه که کدوم شخصیت سریال برای شما جذابه و چرا؟ خب این خیلی واضحه. اکثرا تقریبا بیشتر از 90% جوابا شلدن بوده که خیلی براشون شخصیت جذابی بوده. جواب ما هم همین بوده و دلیلی که آورده بودن این بودش که به همون رشدش اشاره خیلی کرده بودن. اینکه شخصیت خیلی متفاوتی هم هستش تو تلویزیون. واقعا نسبت به سابقه‌ای که بوده تاریخ سینما و اینا رو بررسی کرده بودن، قشنگ دلیل آورده بودن که چرا ما اینو انقدر دوست داریم و دیگه تکاملش هم که ما کامل بهش اشاره کردیم. سوال بعدی اینه که یه لحظه خاص از سریال وجود داره که همیشه به یاد داشته باشیم؟ بله. خب این جواب یعنی این سوال قطعا جوابش بله هستش و برای فنا اینطوری بوده که لحظه‌ای که لئونارد به پنی پیشنهاد ازدواج میده، اولین باری که شلدن و ایمی همدیگر رو میبوسن، مراسم ازدواجشون و همینه دیگه. اینا جزو تاپ تیوی بوده. ولی جواب من جزو اینا نبود اصلا. جواب تو چیه؟ من یکی از چیزایی که الان اول از همه به ذهنم اومد تولدی بود که پنی برای شلدن گرفت و اون تیکه‌ای که با هم دیگه توی همون صحبت میکردن. آره که من میخوام برکمت باشم. خیلی صحبتاشون قشنگ و به یاد موندنی بود. این هم لینکش رو بذاریم. آره بنظرم یه تیکه که یا تو شورت هم میتونیم بیاریمش، خودمونم زیر بهش ریاکت کرده عشق. دیگه منم همینا بوده. یه تیکم اون قسمتی که مادر هاوارد فوت میکنه من دوست داشتم اون تیکه رو که مثلا اینا چقدر کنار همن و این قمر رو با هم دیگه. یه چیز دیگه هم که ما یه بار راجبش با هم حرف زده بودیم اون صحنه‌ایه که برنادت مریض میشه و قرنطینه میشه. اون قسمت واقعا برای من عالی ترینه.
اون قسمت اینا همشون یه دونه آهنگ درست میکنن، میرن تو بیمارستان پشت اتاق قرنطینه‌ای که برنادت شروع میکنن اونو اجرا میکنن. سالگرد برنادتو هاوارده و هاوارد رو مینویسه و بچه ها مثلا اجراش میکنن و خیلی قشنگه. یعنی تک تک لیریکساش به زندگی خودشون مربوطه. و یه نکته که داره برای من اینه که تو هر موقعیتی بالاخره یه کاری از دستت برمیاد که برای آدمای اطرافت انجام بدی، حتی اگه اونا تو اتاق قرنطینه باشن. و این خیلی به نظرم باحاله. خیلی. این برای من خیلی صحنه باحالی. خیلی قشنگ توصیفش کرد. کاش من اینقدر به این میکروفون دست نزدم. خیش نظرتون؟ آره دیگه چیزای دیگه من فکر کنم خیلی بهش اشاره کردیم دیگه. آره این سوالا رو که ما خودمون وسط حرفامون گفتیم، اینا رو نخونیم نه؟ آره دیگه فکر کنم همین. خب یه سوالی که بوده اینه که دوست داشتین که سریال با یه پایان متفاوت تموم میشد؟ اگه آره مثلا نظرتون چی بوده؟ تو دوست داشتی؟ ببین من یکی از دلایلی که بیگ بنگ انقدر برام سریال گنده‌ایه دقیقاً پایان بندیشه، چون به نظرم خیلی خوبه. پایانش واقعا عالی بود و من کلا مشکلی با هپی اندینگ ندارم، با اینکه همه خیلی مثلا الان تو اینکه کچی مثلا گل بلبل. آره منم خیلی اونجوری نیستم، خیلی مثلا دیگه دیزنی طوره بخواد همیشه هپی اندینگ باشه، خیلی واقعی نیست. آره ولی بر من این سریال واقعیه. آره ولی دقیقاً چیزی که هست اینه که منم پایانش رو دوست داشتم، همه چی مثلا به یه نتیجه خوب رسیده بود، همه چی توضیح داده شده بود، خیلی جای خوبی تموم شد و من هیچ نظر دیگه‌ای براش نداشتم. آره. ولی اونایی که دوست داشتن پایانش متفاوت باشه گفته بودن که دوست داشتن داستان زندگی شخصیت‌ها رو بعد از پایان این سریال می‌دیدن، یعنی بیشتر از اونی که نشون داد می‌خواستن ببینن. فکر کنم یکم شو توی انشالله میگه، من توی انشالله کامل ندیدم. آره به یه سری اشاره میشه که بعد از اون مثلا چه اتفاقاتی براشون افتاده. یکی شو که گفتی خودت مثلا بچه ایمی باشه. اینو دیدم. و من به نظرم اون تیکه آخر که سخنرانی شلدانه توی مراسم نوبلم واقعا نویسندگیش فوق‌العاده است، متنش فوق‌العاده است، عکسشون عالیه. دنبال دستمال کاغذی. آره اون تیکه عالی. آره خیلی. دیگه بریم بالاخره سراغ تستا. آره دیگه تموم شد و میخوایم بریم سر تستا. گفتیم اون اول که 2 تا تست خیلی مهم داریم که اکثر کسایی که بیگ بنگ رو دیدن این تست هم قطعا دیدن، که اینجوریه که یکیش میگه چقدر اطلاعات از بیگ بنگ دارین، یکی دیگهش میگه شبیه کدوم یک شخصیت. ببین اطلاعات رو به نظر من دیگه چیز نکنیم نگیم، چون هم حرفش رو زدیم هم لو میره. آره دیگه اون تست شخصیت رو میگیم. آره ما الان جلوی دوربین و پیش شما تست اینو میدیم که ببینیم شبیه کدوم یک شخصیت هاییم. بر تو پیوی فرستاده بودم بعد و جوابمونم بهتون نشون میدیم که ببینیم شبیه کی هستیم. ولی همین بود دیگه، نبود چه خوشم همین بود. آره 2-3 مدل مختلف از اینا هستش ولی خب تست علمی هم که نیستش. آره ولی حالا ما اون چیزایی که پیدا کردیم رو براتون میذاریم. آره لینکش رو حتما میذاریم، تست باحالیه. اون تست اطلاعات بیگ بنگ خودتون اگه دیده باشین سریال رو که یه سری جوابا رو میدونین، اصلا میخواین خودتون رو محک بزنین. خیلی چیزاش هم که خیلی دیگه ریزبینانه بود و ما تو حرفا بهش اشاره کردیم دیگه، جلو دوربین نمیریم که جوابا لو نره، خودتون بریم بعدن امتحانش کنید، ولی جوابمون رو نشون میدیم که ما چقدر اطلاعاتمون از بیگ بنگ خوبه با توجه به شرایطمون. خب الان فقط این نشون بدیم. من به نظرم سوال رو بخونیم و جوابی که میدیم رو بگیم، به نوبت هم باید بریم دیگه. اولین سوال اینه که نظرت راجع به شلدن چیه؟ که من آی لاف هیم رو میزنم. بله من نظرم همینه. جدا البته آی کاندا لایک هیم هم دوست دارم که من یه جورایی خب اون درس مورد علاقت رو یه جورایی باید انتخاب بکنی یا حالا اون علم مورد علاقت، که برای من بیولوژیه
برای شما چیه؟ من فیزیکم. فیزیک. هیستوری هم دوست دارم ولی بین اینا انتخابم فیزیک. تو بعدش من جوابمون معلوم شد. خب حالا من خیلی سخت بود انتخابش. اون در واقع فیلمی که دوست داری توی سوالا توی جوابا برای من تو هایلایتر، برای تو هم که قطعا هری پاتر. قطعا. خب مورد بعدی رنگه که من بین قرمز و آبی موندم. من نمیدونم. آبی. قدیما اگه بود قرمز میزد، الان اگه نظرت عوض شده. بعد سال بعدی راجع به هیر استایل پنیه که کدوم مدلش رو بیشتر دوست داری؟ من اینو دوست دارم. کمدی شوی مورد علاقه برای من توی این سوالا فرندزه. البته تو بروک گرلز هم دوست دارم. آره اونم ولی فرندز. شخصیت مکمل مورد علاقه من تو سریال پیریار. واقعا؟ آره من دوست دارم. دریم جاب توی اینا نوروبیولوژیست. پنی. ایشون شبیه پنیه. سشم میگم اگه ما قرمز میزدم چی میشد؟ بعدا امتحانش کنیم. باحاله. خب بریم از اول. خب سوال اول که شلدون منم عاشقشم طبیعتا. بعد گفتم که فیزیک انتخابم بین این گزینه ها. البته استرونومی هم داره. نه دیگه زدم. مجموعه مورد علاقم هری پاتره. رنگ مورد علاقم آبیه تا ابد. من این مدل موشو دوست دارم. دومسبی. انتخابم برای سیتکام فرندز بدون شک. این شخصیت برام یه ذره سخت بود انتخابش، ولی بین اینا نه ویل. دریم جابت چیه؟ فضا نوردی. آره. شلدن هر دفعه شلدن. و جمله‌ای که آورده اینه که مردم میگن که تو نمیتونی بدون عشق زندگی کنی، ولی به نظر من اکسیژن خیلی مهمتره. این هم شبیه شخصیت تو. آره اینو یک تعریف در نظر میگیرم دیگه، هرچند که لحن گفتنت متفاوت. من یه جمله مورد علاقه دیگه هم از شلدن دارم. بفهمی من دوباره دارم میزنم. اینا هاش اینجا دارم. میگه که من دیوونه نیستم، مامانم برده تست دادم. برای تو تست دادم؟ بریم تست بعدی. اینو که دیگه جلو دوربین میریم تست رو انجام میدیم و جوابش رو باهاتون به اشتراک میذاریم. ما اولین اپیزودمون رو راجع به سریال بیگ بنگ انتخاب کردیم چون که این سریال برای ما خیلی بعدهای مختلفی داشت. واقعا فقط یه سیتکام ساده نیست. آره ما تو طول این سریال خب رشد آدم‌ها رو در کنار هم دیدیم، اینکه چقدر موفق شدن و چقدر تکامل پیدا کردن، اینکه با وجود اون همه نقصی که داشته هر کدومشون چقدر هوای همدیگر داشتن و همدیگر رو در ابتدا همون جوری که بودن پذیرفته بودن. آره و اینکه خیلی از همدیگه حمایت می‌کردن. و یه نکته‌ای که برای ما خیلی بولد بودش این بودش که از لحاظ اجتماعی زنها رو خیلی قوی نشون داد و این خیلی به نظر من مهم بود. آره خلاصه انتخاب کردن موضوع اپیزود اول برامون اصلا کار سختی نبود. اینجوری که خیلی بهش فکر کنیم، میدونستیم که قسمت اول میخوایم
بیگ بنگ صحبت کنیم. واقعا جفتمون موافقش بودیم و من واقعا امیدوارم که شما هم لذت برده باشید و میدونیم که ویدیو خیلی طولانی شد ولی امیدواریم که دوستش داشته باشین و هم برای کسایی که سریال رو دیدن جالب بوده باشه و نکته جدید داشته باشه، هم خب آدمایی که تا حالا ندیدن آره اونا هم ترغیب بشن که برن بیگ بنگ رو ببینن. دقیقاً. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدین خیلی ممنونتون میشیم که ما رو حمایت بکنین، سابسکرایبمون بکنین و حتما توی کامنت نظراتتون رو بهمون بگین. آره و لایک کردن ویدیو رو فراموش نکنید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ. تئوری بیگ بنگ یه سریالی یک دوسته فقط یه ذره به من نگاه کن. باشه خب آره دوباره بگم راجع به تو خود این بار آخر یک دوسته خیلی جدی اینجوریه بعد یه یاد سریال میدیم وای اونجا که فانا مسخره. یک دوسته